سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در هر جای این گیتی پهناور که هستید و به هر کاری که مشغولید بهترین های خداوند در انتظارتون باشه و براتون اتفاق بیفته. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، ازدواج و طلاق، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. ساقی ار باده از این دست به جام اندازد، عارفان را همه در شرب مدام اندازد. ور چنین زیر خم زلف نهد دانه خال، ای بسا مرغ خرد را که به دام اندازد. ای خوشا دولت آن مست که در پای حریف، سر و دستار نداند که کدام اندازد. زاهد خام که انکار می و جام کند، پخته گردد چو نظر بر می خام اندازد. روز در کسب هنر کوش که می خوردن روز، دل چون آینه در زنگ ظلام اندازد. آن زمان وقت می صبح فروغ است که شب، گرد خرگاه افق پرده شام اندازد. باده با محتسب شهر ننوشی زنهار، بخورد باده تو سنگ به جام اندازد. حافظا سر ز کله گوشه خورشید برآر، بختت ار قرعه بدان ماه تمام اندازد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در واقع دلالت بر اندرزگویی شاه منصور داره، چون ایشون یک مرد دلیل بوده و مجلس عیش و نوش رو راه مینداخته. حافظ در ابتدای غزلش برای مقابله با ریاکاران از باده و می تعریف میکنه، اما در ادامه تذکر میده که روزها باید به جای شراب نوشیدن به کسب هنر و کار پرداخت تا قلبش تیره نشه و همچنین با هر کسی نباید شراب نوشید. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما به دنبال هدف خوب و متعالی میگردید و راهی که پیش رو دارید، هدفی که پیش روتون هست هدف خوبی هست. راه رسیدن به این هدف هم اینه که تمام سعی و تلاشتون رو انجام بدید. از هیچ کار و تلاشی در راه هدفتون دریغ نکنید و در مقابل مخالفت و نظر دیگران بهتر مقاومت کنید. عقایدتون رو بهش پایبند باشید و اهمیتی ندید به مخالفت اطرافیانتون. نکته دیگه این که باید به انواع هنر و کارهای مورد نیاز در زندگی و در راه رسیدن به هدفتون مهارت کسب بکنید تا بتونید از پس خودتون بر بیاید و کارهاتون رو پیش ببرید. بهتره هر کاری رو در وقت و زمان مناسب خودش انجام بدید و از کسب علم و هنر غافل نشید. و اگر نیتی که در سرتون دارید رو به انجام برسونید، موفقیت‌های بزرگی براتون رقم میخوره. اما در انتخاب همراهان خودتون دقت بکنید که بعضی از اونها نمک میخورن و نمکدون رو میشکنن. مطمئن بشید از آدم‌هایی که برای همراهی با خودتون انتخاب میکنید. اگر قراره با کسی در این راه شراکت داشته باشید، اگر قراره همکاری داشته باشید، آدم‌هایی رو انتخاب بکنید که بدونید و مطمئن باشید در حل مشکلات و موانع با شما هم قدم میشن، نه اینکه رفیق نیمه راه باشن و با مشکلاتی که در مسیر باهاش مواجه میشن بخوان شونه خالی بکنن و شما رو تنها بذارن. دوستان، در مورد نیتی که دارید و کار و هدفی که در سرتون هست قرار هست انجام بدید، حافظ میگه این نیت شما یک مقداری ممکنه هنوز خام باشه، پخته نباشه. بهتره
حساب شده عمل بکنید و با عقل و درایت پیش برید. حتما از یک فرد با تجربه استفاده بکنید. تمام جوانب رو در نظر بگیرید. همونطور که گفته شد همراهان خوبی رو برای خودتون انتخاب بکنید، چون اگر این کاری که در سرتون هست، این نیتی که دارید رو به انجام برسونید، موفقیت‌های بزرگی رو برای خودتون رقم میزنید. باید پشت کار داشته باشید، در کارتون باید جدیت داشته باشید و اون رو جدی بگیرید. مطمئن باشید که موفقیت برای شما رقم میخوره و خیلی از افرادی که توی این کار و هدف با شما هم مسیر میشن در کنار شما رشد میکنن و اونها هم به موفقیت میرسن. دوستان اگر نیت فرزند داشتید باید بگم 4 فرزند در طالع شما دیده میشه و اگر نیت ازدواج داشتید باید بگم در امور زناشویی، در امر ازدواج موفق میشید و یک زندگی خوبی براتون رقم میخوره. دوستانی هم که نیت خرید و فروش داشتن، هم خرید هم فروش بهتون توصیه میشه. و برای دوستانی که نیت تغییر شغل یا تغییر مکان هم داشتن، در مورد تغییر شغلتون باید بگم یک ضرب المثلی هست میگه بهتر 2 بار بپرسید تا اینکه 1 بار راهتون رو گم بکنید. اگر در مورد مسئله شک دارید، اگر در مورد مسئله سوء تفاهم براتون پیش اومده و یه سری جاها فکر میکنید براتون روشن نیست، بهتر سوال بپرسید. اما اگر با تردید قدم بر ندارید، سوال بپرسید، بذارید همه چیز براتون روشن بشه و بعد اقدام بکنید. در مورد تغییر مکان هم باید بگم این اتفاق برای شما خواهد افتاد. حافظ میگه زندگی مهلت کوتاهی هست که در اختیار همه ما قرار گرفته و فرصتی برای غم خوردن نیست. باید سعی کنید از لحظات زندگیتون استفاده بکنید، لذت ببرید و خیلی خودتون رو درگیر کم و زیاد زندگی نکنید. به خاطر سود مالی بیشتر خیلی از خطرات رو به جون نخرید. یه وقتایی یه کاری قرار هست انجام بدید، شاید سود زیادی نصیبتون بشه، اما از اون طرف سختی ها و خطرات زیادی شما رو تهدید میکنه که وقتی با خودتون فکر میکنید میبینید واقعا ارزش این همه خطر، ریسک و سختی رو نداره. اگر با این مشکل و مانع مواجه شدید، سود مالی رو خیلی برای خودتون در نظر نگیرید. حافظ میگه طوفانی در زندگی شما پدیدار شده یا پدیدار میشه که خیلی زود این طوفان فروکش میکنه. نگرانی شما بی دلیل هست. بهتره خودتون رو به آرامش دعوت بکنید. اوضاع شما بهبود پیدا میکنه. شرایط براتون مساعد میشه. اتفاقات بد ازتون دور میشه. و در زندگی شما تغییرات خوبی حاصل میشه. نگرانی رو از خودتون دور بکنید، اعتماد به نفستون رو حفظ بکنید و منتظر اتفاقات خوب باشید. حافظ بهتون این نوید رو میده که بالاخره زمان رسیدن به موفقیت شما هم فرا میرسه و از موفقیت شما همونطور که قبلتر گفته شد دیگران هم بی نصیب نمیمونن. و زمانی که به موفقیت میرسید بهتره مغرور نشید و دست نیازمندان رو بگیرید. خدا رو فراموش نکنید و بدونید خداوند بود که در مسیر اصلی یار و یاور شما بوده و شما رو تا رسیدن به نتیجه همراهی کرده. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.